لیکچر امروز ما پاست پرفکت تنس است که پاست پرفکت تنس چطور استفاده می شود در انگلیسی و کدام کاربردهای دارند امروز مورد بحث قرار می دهیم. Past perfect tense expresses an action in the past before another action in the past. Past perfect tense نسبتاً آسان است که یاد بگیریم به خاطر ازی که این در موارد ماضی در ماضی گپ میزند، یعنی در مورد یک عمل در ماضی پیش از دیگر عمل در ماضی گپ میزند. For example به طور مثال The train left at 9 a.m. We arrived at 9:15 a.m. When we arrived, the train had left. یعنی when we arrived ای عمل در ماضی است. The train had left یعنی ای هم عمل در ماضی است، بلکه ای عمل پیش از ای عمل صورت گرفته، یعنی the train had left train رفته بود. when we arrived ای عمل بعداً صورت میگیرد و the train had left پیش صورت میگیرد، یعنی یک عملی که در ماضی پیش از دیگر عمل واقع می شود برای آن عمل ما از past perfect tense استفاده میکنیم. فرض مثال شما دیاگرام رو ببینید the train left in the past at 9 a.m. یعنی train در این وقت رفت در ماضی و ما رسیدیم 9:15 a.m. We arrived in the past at 9:15 a.m. یعنی این عمل پیش از عمل ما شده بود، یعنی ما که وقت اینجا رسیدیم یک عمل دیگر در ماضی صورت گرفته بود، یعنی ترین رفته بود. وقتی که ما رفتیم یک عمل دیگر در ماضی او هم صورت گرفته بود. او کدام عمل بود؟ او عمل ای بود که ترین رفته بود بعداً ما اونجا رسیدیم. در مورد دیگه اگزمپل ها شما توجه کنید I wasn't hungry I had just eaten. I wasn't hungry ای عمل بعدی است. I had just eaten پیش از او ما نان خورده بودیم، بعد از او ما گشنه نبودیم، یعنی ای عمل پیش از ای عمل صورت میگیرد، یعنی یک عملی که در ماضی پیش از دیگر عمل در ماضی صورت میگیرد. برای افاده کردن آن عمل ها ما از past perfect tense استفاده میکنیم. For example they were hungry they had not eaten for 5 hours. یعنی ای عمل پیش از ای عمل صورت میگیرد، یعنی they didn't know who he was. I had never seen him before. I didn't know ای عمل بعدی است، پیش از او ما او را ندیده بودم. ای عمل پیش از ای عمل صورت میگیرد، یعنی شما میتوانید که past perfect tense را مثل present perfect tense تصور کنید. یعنی بجای فقط فرق ای است که بجای که در present perfect tense وقت ما حال است و در past perfect tense وقت ما ماضی است. For example شما در دیاگرام ببینید که در past perfect tense عمل ما در past صورت میگیرد پیش از دیگر عمل در ماضی و در present perfect tense عمل ما یعنی در حال صورت میگیرد. For example آلی دیگر عمل شما اینجا ببینید. For example you arrive at the station at 9:15 a.m. and the station master says to you you are late the train has left. ای کدام tense است؟ ای tense present perfect tense است، یعنی شما وقت هستین train از وقت رفته است. Later you tell your friends بعدن شما برای دوستای خود میگوین we were late the train had left. یعنی ما ناوقت شدیم train از پیش رفته بود. یعنی در این معلوم میشه که یک عمل که پیش واقع میشه و بعد از او دیگر عمل واقع میشه، البته در ماضی برای نشان دادن امو عمل که پیش از دیگر عمل در ماضی واقع میشود ما از past perfect tense استفاده میکنیم. و دیگر یوزیجی که past perfect tense دارد we often use past perfect tense in reported speech after verbs like say, told, asked, thought, wonder. یعنی بعد از اینمی فعل ها ما اکثر وقت
past perfect tense استفاده میکنیم. For example, he told us the train had left. او بر ما گفت که train از وقت رفته بود. I thought I had met her before. ما فکر کردم که ما ازو به همراه ازو از پیش دیده بودم. I wonder if I had been there before. یعنی ما فکر میکردم که ما اونجا پیش هم رفته بودم. یعنی این موارد استفاده هایی که past perfect tense دارد مورد بحث قرار گرفتیم و عالمیم سر linguistic clues که از کدام کلمات ما میتوانیم که past perfect tense را تشخیص کنیم. So the linguistic clues برای past perfect tense ما برای past perfect tense کدام linguistic clues داریم. یعنی هرگاه ما در جمله خود کرده بودم، کرده بودند، کرده بود، یعنی رفته بودم، رفته بودند، رفته بود و غیره کلمات و فعلها داشته باشیم tense ما past perfect tense است. یعنی هرگاه که ما میگیم که ما شهر رفته بودم، اونا شهر رفته بودند، یعنی ما شهر رفتم simple past tense است. ما شهر رفته بودم ای past perfect tense است. شما باید در کلمات یا در لفظها بسیار متوجه باشید. ما رفته بودم past perfect tense است. ما شهر رفتم simple past tense است. سو در کلماتی که وقتی که ما میخوایم که ما اونجا شهر رفته بودم، ما نان خورده بودم، ما کارخانگی خود کرده بودم، یعنی مثل از این وارد فعلها و کلمات داشته باشیم ما از past perfect tense استفاده میکنیم. یعنی I had finished خلاص کرده و had بودم. یعنی I had finished my work. یعنی وقتی که ما میگیم I finished my work این معنا میده ما کار خود خلاص کردم و وقتی که ما میگیم I had finished my work این معنا میده که ما کار خود خلاص کرده بودم. So you had stopped before me. تو توقف کرده بودی پیش از ما. She had not gone to school. او به مکتب رفته نبود. علی او به مکتب نرفت. She didn't go to school. و او به مکتب رفته نبود. She had not gone to school. So شما اینجا بسیار متوجه باشین. So این بود linguistic clues. یعنی اگر در دری هم ما بگویم ما سه حالت داریم: میروم، رفتم، رفته بودم. So the past perfect tense ما از رفته بودم یعنی حالت سوم می ورب یا فعل استفاده میکنیم. So این بود linguistic clues past perfect tense. عالمیم structureش explain میکنیم. در structure past perfect tense آسان است، مثل present perfect tense است، مگر بجای have و has ما had داریم. یعنی had برای یعنی در present perfect tense برای مفرد ما has و برای مفرد و he she ما has استفاده میکردیم و برای جمع و I we they you ما have استفاده میکردیم. خوب در past perfect tense ایتون نیست، یعنی فقط had برای مفرد هم استفاده میشه و برای I we they you استفاده میشه و برای he she it هم استفاده میشه. یعنی یک فرم have داریم در ماضی او از had. یعنی در structure شما متوجه باشید subject است پلس auxiliary verb have است. یعنی فرم ماضی have چی است؟ had است پلس main verb است. در main verb third form داریم یعنی past participle. همیشه در فکرتان باشه وقتی که ما had استفاده کردیم باید third form verb استفاده کنیم. no second form, no first form, no base form, فقط third form. وقتی که ما had استفاده کردیم و have و has استفاده کردیم در جمله خود بجای auxiliary verb main verb ما باید third form باشه و negative و interrogative نسبتا آسان است. یعنی auxiliary verb کی است؟ have و has در present perfect و had در past perfect او را پیش از verb subject میاریم جمله ما interrogative سوالیه می شود و برای منفیشان not را بعد از first auxiliary verb جای بجای in place میکنیم جمله ما negative می شود. مثلا I had finished my work, you had stopped before me. So اینجا کی است؟ ما auxiliary verb کی است؟ had است
و finished که است مین ورب ما است که third فرمش است. برای نگاتیوش ما فقط اینجا بعد از had not اضافه میکنیم، جمله ما منفی میشه. یعنی I had not finished my work, you had not stopped before me. و برای سوالیه فقط امو had پیش از subject میاریم. یعنی had I finished my work, had you stopped before me. So ای بود structure past perfect tense که ما واضح کردیم.